در سفر سال گذشته که بنده به دعوت شورای روابط خارجی هند به هند سفر کردم، با مسئولین شورای روابط خارجی هند توافق کردیم که گفتگوهای دینی بین اسلام و هندویسم رو آغاز بکنیم که خوشبختانه مورد پذیرش طرف هندی قرار گرفت و این اولین دور از این گفتگوها بود. در گفتگوهای دینی که بین اسلام و سایر ادیان و مذاهب و آیین‌ها انجام میشه، طرفین یکدیگر رو به همدیگه میشناسونن و از افکار، عقاید و ایده های همدیگه آشنا میشن و بر اساس همین تفاهم و همدلی به وجود میاد و در مجامع بین المللی دفاعهای خوبی رو از همدیگه انجام میدن. هندویسم مکتبی است که بر پایه معنویت بنا شده و اسلام هم به معنویت بهای بسیار زیادی میده و به همین دلیل که هندویسم پیروان زیادی در دنیا داره و اسلام هم از بین ادیان ابراهیمی پرپیروفترین، در واقع یکی از پرپیروفترین ادیان هست. و همین دلیل این گفتگوها میتونه رهبران مسلمان و هندویسم رو به همدیگه نزدیک بکنه و به یکدیگر فهمی کمک بکنه. سپاسگزارم. حقیقت در دنیا ما بین هندوها و بین مذهب دیگه زیاد مشکلات دارن. شما اینجوری صحبت میکنید هندویسم و اسلام، شما طرفدار شما کم هست، چجوری شما این در دنیا؟ ببینید، حرف حق و پیروی از حق همیشه طرفداران خودش رو داره. ممکنه در عمل نتوانند عمل بکنن، اما اینکه بدی رو و خوبی رو انسان بفهمه و در واقع در اصطلاح علمی حسن و قبح ذاتی، یعنی بالاخره رفتار خوب برای پیروان همه ادیان خوب تلقی میشه و رفتار بد برای همه بد تلقی میشه. آغاز گفتگوها بین اسلام و هندویسم میتونه ما رو به افکار یکدیگر آشنا بکنه و ما با هم آشنا بشیم و بر اساس این آشنایی بتونیم روابط بیشتری رو با هم رقم بزنیم و ارتباط بیشتری با هم داشته باشیم. شما این چند دفعه اومدید تشریف آوردید، الان شما هندوها چجوری شما استقبال میکنن؟ شما استقبال اونا چجوری؟ استقبال رهبران هندو و حتی مسئولین سیاسی هند از ما بسیار خوب بود. ما تشکر میکنیم. پیامی که رئیس جمهور نخست وزیر محترم هند به این اجلاس داشت نشان داد که اهمیت فوق‌العاده‌ای به روابط فرهنگی دو کشور قائل هستند. متشکرم.